سه تا ماب ماینکرافت که اگه رعد و برق بخوره بهشون تبدیل میشن به یه ماب دیگه. اولیش خوکه که اگه بهش رعد و برق بزنیم تبدیل میشه به پیگمن. موجود بعدیمون کریپره که اگه بهش رعد و برق بزنیم تبدیل میشه به کریپر شارژ شده. و موجود آخرمون هم ویلیجره که اگه بهش رعد و برق بزنیم تبدیل به ویچ میشه. خوشحال میشم اگه از ویدیو خوشت اومد چنلمو سابسکرایب کنید.